تشبیهش کنید تا که بتونید به جا پیش بگیرید. آقا سیدی
نداره چون این استعدادی میخوام با فیتش کنیم No problem, there's beautiful. No. بالون
بابا تو پولی ورزش نکن تو دیگه پیر شدی بیایی که خودت رو راحت بشین آقا من این خبر بد برات دارم آقا این دیل ورزش بابا تا این دیل دوباره تو عزیز کرده او رو کمکش کنید کارم که بتونیم به جا پیش بگیر آقا سعید